بدترین چیزی که آدم تو خودش پنهان بکنه فکر میکنید چیه؟ تنها گناهیه که نمیبخشن. خیلی خدا بدش میاد، خیلی خیلی خیلی. اون چیزی که ته دل آدم پنهان میشه و آدم باید بگرده تا پیداش کنه و اینو از بینش ببره، به این سادگی ها نمیتونه انسان پیداش بکنه اگه قایم بشه. سوء ظن به خداست. در سوره فتح میفرماید و یعذب المنافقین و المنافقات. خدا عذاب میکنه منافقین و منافقات رو، و المشرکین و المشرکات، و مشرکین و مشرکات رو. بعد ببینید مهمترین ویژگی منافقینی که میخواد تیکه تیکشون کنه، مهمترین ویژگیشون رو چی میگه؟ الظانین بالله ظن السوء. اینا به خدا ظن سوء دارن. خیلی به نظر ما ممکنه ساده به نظر برسه. خب خدایا اطمینان ندارن به تو؟ چرا اطمینان ندارن به من؟ چرا اینا سوء ظن دارن به مهربانی من؟ چرا سوء ظن دارن به کرم من؟ چرا سوء ظن دارن به وعده های من؟ آخه اینا چرا اینجوری هن؟ مثلا ما میگیم خدا لعنتشون کنه، ای مرگ بر اونها باد. میفرماید اینا سوء ظن دارن به من، الهی همه اون سوء ها رو سرشون فرود بیاد. علیهم دائرة السوء و غضب الله علیهم، و غضب خدا بر اونها باد، و لعنهم، و خدا لعنتشون کنه، و اعد لهم جهنم و ساءت مصیرا. چرا؟ اینا سوء ظن به من دارن، این نامردا سوء ظن به من دارن، اینا نمیفهمن سوء ظن مگه یعنی چی. و خیلی خوب جالبه، خیلی موضع‌گیری خیلی سختی بود. اگه یه بچه مؤمنی، بچه مذهبی سوء ظن به خدا داشته باشه، خدا به اونم لابد همینو میگه دیگه. میفهمن آخه تو چرا سوء ظن داری؟ مگه تو ایمان نداری به من؟ اینجوری میشه، ناراحت میشه، غضب میکنه خدا. اینو کوتاه نیاره. حسن ظن به خدا، حسن ظن به خدا. حضرت داوود علی نبینا و علیه السلام، خدا بهش فرمود که میخوای همدرجه تو رو در بهشت نشون بدم تو این مردم عوام ساده؟ گفت بله. خب جالب شد براش. ایشون پیغمبره، پیغمبر بیشتر زحمت میکشه، بیشتر معرفت داره، بیشتر عبادت میکنه، بیشتر خودشو کشته. خب میدونه دیگه، هرچند متواضعه ولی خب دوست داره بدونه کی مثلا هم درجه منه، بدون اینکه پیغمبر باشه. اینقدر مقامش براش جالب شد. فرمود دختر فلان خانواده است. رفت و گفت من باید برم باش صحبت کنم. تق دق، آقا من داوود هستم، بفرمایید، خواهش میکنم من میخوام با دختر شما مصاحبه کنم. مصاحبه کرد. خوبیای شما چیه؟ کاراتون چیه؟ دید همش عادیه. یه نمازی مثلا میخونه به تعبیر ماها و اینا نیست. حالات روحی خودتو بگو. اومد دید همش عادیه. یه دفعه یه جمله خانومه گفت من به خدا خیلی حسن ظن دارم. فرمود علامتش چیه؟ گفت هر مشکلی برام پیش میاد میگم حتما خدا داره الان بهم محبت میکنه چون دوستم داره، اون منو ول میکنه، یه خیری توش هست. حضرت داوود گفت بس، همین حسن ظنته که تو رو هم درجه پیغمبر زمانت کرده. اصلا زندگی انکار آزمایش این حسن ظن است، آزمایش پدید نیومدن این سوء ظن است. خدا خیلی غضبناک میشه از اینکه کسی سوء ظن بهش داشته باشه. خیلی غضبناک میشه از اینکه کسی سوء ظن بهش داشته باشه. باید ته دلت به خدا قرص باشه.